در خانه غم بودن از همت دون باشد، و در دل دون همت اسرار تو چون باشد. بر هرچه همی لرزی میدان که همان ارزی، زین روی دل عاشق از عرش فزون باشد. آن را که شفا دانی درد تو از آن باشد، وان را که وفا خانی آن مکر و فزون باشد. آن را که شفا دانی درد تو از آن باشد، وان را که وفا خانی آن مکر و فزون باشد. سیمرغ دل عاشق در دام کجا گنجد، پرواز چنین مرغی از کون برون باشد. بر گرد خسان گردد چون چرخ دل تاری، آن دل که چنین گردد او را چه سکون باشد. با درود و وقت بخیر به مستمعین حاضر و غایب، و تشکر از کسانی که خواستند این غزل را که در نشست قبل دو بیتش رو براتون خوندم دوباره تکرار کنم. و با نام خداوند ادامه بحث از طرح کلانی از حرف حساب مولانا را آغاز میکنم. به یاد شما میآورم که به گمان من بنای اندیشه مولانا بر سه ستون استوار است، که اولین آن فقر یا نیاز، دومین توحید یا وحدت وجود، و سومین دکان یا منبع و مرجع هدایت است. در نشست قبل عرض شد که تا انسان فقیر و نیازمند نباشد انگیزه‌ای برای اقدام ندارد. و از سه ویژگی چنان فقری صحبت کردم، که اولی همانا آگاه بودن به فقر و نیاز بود، دومی ایمان مطلق به مطلوب و معشوق، و سوم بیتوجهی به قضاوت عموم که ممکن است فقر و نیاز شخص را بر دیوانگی تلقی کند. و اشاره شد که چهارمی جرأت پرواز و پنجمی مرگ قبل از مرگ است. سریعاً به دو جنبه آخر که فقط به طور گذرا در لحظه آخر عرض کردم اشاره بکنم، بعد برم به سراغ اون دو ستون دیگر. چهارمین نیاز، چهارمین جنبه از نیاز، آمادگی برای پرواز است و جرأت برای پرواز است. در اون مقاله مشهور کانت، سپر اود، انسان روشن شده به تعبیر کانت کسی است که جرأت دانستن دارد، جرأت میکند که یاد بگیرد. اینجا مولانا هم دقیقا همینو داره میگه، میگه جرأت داشته باش. و اینو با مفهوم ساکن شهر سربالا بودن و سربالا طلب بودن بیان میکند. دکتر شما منظورتون چیه جرأت داشتن؟ خلاف آمده عادت زندگی کردن جرأت میخواد. ماهایی که جرأت کردیم، بعضی همون از روی ناچاری، ولی اونهایی که جرأت کردن مهاجرت کردن جرأت میخواد. این کار ساده ای نیست، الان بهش اشاره خواهم کرد. یعنی باید جرأت بکنی که ملامت بشی، جرأت بکنی که به زیر سوال بری، اشکالی هم نداره. منتها این کار لازمش این است که بخوای بالا رو نگاه کنی. آن غریب شهر سربالا طلب، گفت میخسبم در این مسجد به شب، خاک گوید خاک تن را بازگرد، ترک جان کن سوی ما همچو گرد. میل جان اندر حیات و در حی است، زان که جان لا مکان اصل وی است. میل جان اندر ترقی و شرف، میل تن در کسب اسباب و علف. و این جرأت مثل دیگر اقدامات بشری همت میخواد. منتها مولانا اونو از نوع سلیمانی هم میگه. پس سلیمان همتی باید که او، بگذرد زی تن زین صد هزاران رنگ و بو. یا به همت خون نمرودان بریزیم، تو این منگر که چون پشه نزاریم.
یا این ابیات ما ز بالاییم و بالا می رویم، ما ز دریاییم و دریا می رویم، اختر ما نیست در دور قمر، لاجرم فوق ثریا می رویم، همت عالی است در سرهای ما، از علی تا رب اعلا می رویم. پس چهارمین خصیصه اینه که جرأت داشته باشی، بیای و نترسی. و پنجمین، همونطور که عرض کردم، مردن قبل از مردن است. اما به راستی منظور از این که برآمده از اون حدیث متناقض نمای مشهور موتو قبل ان تموتو چیست؟ یعنی چه؟ در موقع گفتگو برای سر چایی شنیدم که گفته میشد بعضی از این مفاهیم فردوسی در همه جا هست، این اندیشه در همه جا هست. زنون که بنیادگذار فلسفه رواقی است از پیشگوی معبد دلفای میپرسه که برای کسب بهترین زندگی چه باید کرد، و مکتب دلفای میگه رنگ مرگ را برگزین. چه جالب. ولی آیا معنیش چیه واقعا؟ آیا واقعا مردن است؟ اصلا اینطور نیست. منظور از این جرأت قبول یک زندگی تازه است، جرأت خلاف آمده عادت بودن، که هم سنایی هم حافظ آن را شرط اصلی میگه. اشاره به مهاجرت کردم، بازم میگم مهاجرت کار ساده ای نیست، جرأت میخواد، و این یعنی حاضری بمیری. زندگی گذشتت مرد و کشتیش با دست خودت، منظور این است. آمادگی برای مردن از قواعد و امور یک عهد و قبول عهد تازه، مشروط بر این که تازگی و تراوت داشته. مردگی که گفته می شود مصداق این فرمایش حضرت علی است که می فرماید من استوی یومهو فهو مقبون، آن کس که دو روزش یکسان است مرده است. زیان کرده است. به همین دلیل بود که دفعه پیشم اشاره کردم کار مردان روشنی و گرمی است. مولانا به بهترین وجه این قضیه رو در حکایت طوطی برای ما میگه. طوطی که حاضره از یک حیات بمیرد، حیاتی که احتمالاً حیات بدی هم نیست، زندگی است که در یک قفس طلایی هست، در خانه بازرگان هست، لذت میبره، اما در قفس گرفتاره. ای که جان را بهر تن میسوختی، سوختی جان را و تن افروختی. ولی وقتی که طوطی در اثر یاد گرفتن از همجنس خودش در قفس میمیره، به هر حال بازرگان آزادش میکنه و با تعجب میپرسه راز چی بود؟ چی بود جریان؟ به بیان مولانا طوطی میگه که به من گفت یعنی ای مطرب شده با عام و خاص، مرده شو چون من که تا یابی خلاست. بنابراین این مردن یعنی واقعا نه اینکه بمیری، برای اینکه اگه قرار بمیری دیگه زندگی نباشه، اینکه معنی نداره که، اما اینکه جرأت بکنی در نهایت یک عهد رو نادیده بگیری، از یک عهد رو وا بذاری و به عهد دیگه بری. حالا با این پنجتا، این مشخصات اون کسی است که فقیر است، اون کسی است که می آید به دکان و دنبال چیست. ستون دوم یا کالای اساسی که در دکان مثنوی عرضه می شود وحدت است. اما منظور از وحدت چیست؟ این مقوله به گمان من فراتر از یک خالق مطلقی است که در رأس امور است. معنی وحدانیت به وجهی که من از مثنوی میفهمم یک کاسه کردن پندار و گفتار و کردار نسبت به سه جنبه حیات آدمی است که عرض کردم عبارت است از امر طبیعی که جسم و دل ماست، امر انسانی که ذهن و خرد ماست، و امر روحانی و کیفی که جان و روح ماست. در این چند روزه نوبتی که ما هستیم توجه بفرمایید که از این سه امر، امر طبیعی و امر انسانی، بیشتر در بُعد موجودی، محسوساتی، قالی، ادراکی و پدیداری بروز می‌کنند که قابل کسب و حاصل شدنند، در حالی که امر روحانی و کیفی در بُعد وجودی، تمثیلی، غیر محسوس، حالی
و حضوری تحقق می‌یابد و فقط با تجربه کشف و شهود می‌توان در لحظاتی خود را با آن هماهنگ کرد. امیدوارم توجه کرده باشید که فعل در مورد امر طبیعی و امر ذهنی کسبی و حصولی است، اما برای امر روحانی و کیفی، تعمدنم روحانی و کیفی میگم برای که دوستانی که باورمند هستند روحانی است، دوستانی که به جهان متافیزیک باور ندارن منظور بُعد کیفی است، بُعد کیفی زندگی، چیزی که دستگی به وجود داره، میگن انسان با وجودی است. فعل برای اون کشف و شهود است، نمیشه کسب کرد، وجود رو نمیشه رفت و کن یاد گرفت. این هر سه با آدمی زاده میشوند و با او همراهند. مولوی برای نشون دادن این از استعاره آب استفاده میکند. آب نقش اساسی در مثنوی دارد. این دریای بیکران به کرات گفته میشود که کل هستی یک دریای عظیم بیکران واحدی است که بخش عمدش عمق و کیفیت است و بخش کوچکی کمیت. منتها بدی قضیه این است که بعد عمق و کیفیت از دید جسمانی آدمی پنهان است. به قول روباه در کتاب محبوب من که شازده کوچولو باشه، چیزهای حقیقی را با چشم سر نمیتوان دید. برای دست آوردن اون چیزهای حقیقی باید در اون شناور شد. به زبان حضرت مولانا، در این بحرید که این عالم کف اوست، زمانی بیش دارید آشنایی، کف دریاست صورتهای عالم، ز کف بگذار اگر اهل صفایی. همونطور که کف ظاهرش زندگی مستقلی داره ولی چیزی جز کوچکی از دریاست، دو امر طبیعی و امر انسانی آدمی به همان صورت کفند، اما چون دوتان متاسفانه زورشون بیشتره، بیشتر ما رو در چنبر خودشون گرفتار میکنن و ما با اشتباه کردن جز با کل در این بخش کوچک گرفتار میشویم. منبسط بودیم یک جوهر همه، بی سر و بی پا بودیم آن سر همه، یک گوهر بودیم همچون آفتاب، بی گره بودیم و صافی همچون آب، چون به صورت آمدان نور سره، شد عدد چون سایه های کنگره. و به این دلیل است که احساس غربت و تنهایی میکنیم. هر کسی کو دور ماند از اصل خیش، باز جوید روزگار وصل خیش. برای فهم این وحدت دو جنبه وجودی و موجودی رو باید براتون یه ذره بشکافم. جنبه وجودی هستی بی زمان است، بی مکان است، ابدی است، واحد است، در حالی که جنبه موجودی شرطی، گرفتار در ظرف زمان و مکان و اسیر در چرخه واکنش و پاسخ. واکنش چیز بیخودی است، پاسخ چیز بیخودی است. چالش و پاسخ زندگی نیست، چالش و پاسخ گرفتار در چرخ دنیاست. عمل و کنش زندگی است، واکنش و پاسخ علت و معلولی است. جهان موجود کمیت و جهان وجود کیفیت است. کیفیت کمیت ماده و کیفیت انرژی. اولی توسط حواس پنجگانه شناخته می شود در حالی که دومی با حواسی که جهت درست دارند. اینو حالا بعدن مولوی برای ما می شکفه. و به بینش هندووان توسط هفت چاکرا قابل انطباق و قابل تجربه است. از اینجاست که اولی انباش شدنی، شالوده سازی، تعلیم دادنی، تعلیم گرفتنی است، در حالی که دومی شهود یافتنی، قاپیدنی و جرأت به دریا زدن است. جرأت آبتنی کردن به قول سهراب سپهری. زندگی تر شدن پی در پی، زندگی آبتنی در حوضچه اکنون است. رخت ها را بکنیم، آب در یک قدمی است. این است فرمایشات سپهری در صدای پای آب. اما انسان چه وضعی داره؟ انسان هم کم نیست و کیفی. انسان به دلیل برخورداری از توانش اختیار بین وجود و موجود، یا به بیان استاد دینانی در عرصه بین بیکرانگی وجود و کرانمندی موجود قرار دارد و
و باید جرأت به خود بدهد و از این دنیا خودشو آزاد بکنه، در این حالی که با هر دوتاش سر کار داشته. مولانا برای این کار میگه قمار است آقا، باید قمار بکنی، ممکن هم نید، ممکن هم خیلی وقتا ببازی، اما باید جرأت بکنی. و کلمه قمار رو به کار میبره. به نظاره و تماشا، به سواحل و دریا، به ستنز اوج موجش در شاهوار باری، چو شکار گشت باید به کمند شاه اولی، اولی چو برهنه گشت باید به چنین قمار باری. بنابراین توجه بکنیم که وقتی که یادتون هست که من عرض کردم مولوی قضا نیست، مولوی دواست، نمیشه همیشه خوردش، برای که ضرورتا همیشه هم شخص سالک مرتبا و به طور بسامدی نمیتونه این لحظه رو داشته باشه. در این قمار جنبه هایی از حضور خودشو نشون میده، در حالی که جنبه های موجود 24 ساعته واقعیت خودشو به روی ما میزنه. جنبه وجودی همانیست که در فرهنگ باستانی ما و در شاهنامه باش برخورد زیاد خواهیم کرد، تحت عنوان فرح ازش یاد میشه، تحت عنوان نور. نوریست که بعضی ها دارن، بعضی ها پیدا میکنن، بعضی ها بهش میرسن. و همین مفهوم در فرهنگ مسلمانی تحت عنوان سایه خدا هست. به همین دلیل سلطان سایه خدا، سلطان سایه بر به دلیل مشروعیت داشتن، مشروعیت داشتنش به دلیل سایه خداست. اما وضع موجود محل جدایی است، محل قربت است، محل عرض است، محل پوست است، محل تعدد است، محل تضاد است، محل تکثر و کم مغزی است. و به این دلیل است که جهان موجود، جهان هنر و عیب، جهان تحسین و تخطئه، جهان سود و زیان، جهان قضاوت و جهان حساب کردن و چتکه انداختن است، در حالی که عالم وجود یا ماهیت فقط مغز، معنا، وحدت و جایی است که نیستان ماست. برای که یه ذره بهش نزدیک بشیم، لحظه هایی هست که در زندگی ما به دلیل غم فراوان یا به دلیل شادی فراوان، اون لحظه نماد کیفیت است. لحظه عروسی، لحظه عزا، لحظه بحران‌های شدید. چه اتفاقی میفته؟ همه حساب رو میذاری کنار، میخوای بری یه عروسی با اینکه وضعت هم خوب نیست، ولی بهترین لباس رو میری تهیه میکنی، بهترین تهیه رو، بهترین حساب کتاب اصلا نمیکنی، بهترین هدیه رو میری تهیه میکنی. چرا؟ برای که اونجا عرصه کیفیت و عرصه وجود داره خودشو نشون میده. این جهان خود حبس جانهای شماست، این جهان موجود، این جهان خود حبس جانهای شماست، هین روید آن سو که صحرای شماست. این جهان محدود و آن خود بی حد است، نقش و صورت پیش آن معنا صد است. جهان وجود اما باقی لازمان، لامکان، لامکان است، ماضی و مستقبل ندارد، جهان بی صورت است، در حالی که جهان موجود جهان متکثر، عالم ازداد و جهان فانی است. جهان موجود جالب است، ظاهرش نور است اما در حقیقت سایه است. تعبیر افلاطونی قار است و تعریف مولانا که خیلی ها معتقدن از افلاطون گرفته، داستان اون مرغی است که در هوا پرواز میکنه و صیاد بیخبر به دنبال سایه مرغ میدود و تصور میکند که دنبال مرغ است. مرغ بر بالا زیر آن سایش، میدود بر خاک پران مرغ وش، ابلهی صیاد آن سایه شود، میدود چندانک بی مایه شود، بی خبر کان عکس آن مرغ هواست، بی خبر که اصل آن سایه کجاست. عالم موجود است که عالم سایه است، عالم چون و چرایی است، عالم اوصاف است، عالم نام است، عالم القاب است. اسم خواندی رو مسما را بجو، مه به بالا دان نه در آب جو، خیش را صافی کن از اوصاف خود، تا ببینی ذات پاک صاف خود. و چی لازمه برای اینکه بتونی به جهان وحدت نزدیک بشی؟ نه رنگ میخواد، نه نقاشی میخواد، نه هنر میخواد، فقط صافکاری میخواد. باید
پالایش کنی. داستان معروف نقاشی بین مسابقه نقاشی بین رومیان و چینیان یادتون هست؟ فقط به یادتون بیارم که چینیان صد رنگ را صد رنگ از شه خواستند و اتفاقا صحنه بسیار زیبایی هم آراستند، در حالی که رومیان گفتند در خور آید کار را جز دفع رنگ، فقط باید پالایش کرد. حالا چند جنبه از این عالم توحید رو براتون گم. اولین جنبهش این است که دریای وحدانیت باید غایت برای انسان باشد. در غرب و در همین کانادای خودمون یک فیلسوف بسیار برجسته داریم به اسم چارلز تیلر، میگه ethics of authenticity، وحدانیت همون اوثنتیسیتیه، همون اصالت است، یعنی با خود بودن، در زیر پست خود خود رو جمع کردن. در نگرش مولانا انسانی که وحدانیت دارد مجنون است. چرا؟ برای اینکه همه وجودش از غایت یا اون چیزی که به هر حال معشوق ایشونه، برای مولانا معشوق اون وحدته، پر است. قصه زیبایی که باید از مجنون خون بگیرن به زبان امروزی، ولی در زبان قدیم بهش میگفتن فسادی، خیلی جالبه. طبیب تجویزش این است که چاره نیست، گفت چاره نیست هیچ از رگ زنش، باید رگشو بزنیم، باید خونشو بگیریم. وقتی که اومدن که خون مجنون رو بگیرن، سر و صدای مجنون به هوا رفت. طبیب از بیصبری مجنون تعجب کرد، گفت فکر میکردم تو آدم بسیار سختی هستی، آدم استواری هستی. جواب مجنون زیبا و جانانه و کوبنده است. گفت مجنون من نمیترسم زنیش، صبر من از کوه سنگ از کوه سنگ از کوه سنگین هست بیش. گفت مجنون من نمیترسم زنیش، صبر من از کوه سنگین هست بیش. لیک از لیلی وجود من پر است، این صدف پر از صفات آن در است. ترسم ای فساد گر فستم کنی، نیش را ناگاه بر لیلی زنی. وحدت وجود یعنی این. یا اون داستان زیبایی که در داستان خرگوش و شیر آمده در دفتر اول، ولی خیلی زیباست. آن یکی آمد در یاری بزد، گفت یارش کیستی ای معتمد؟ گفت من. گفتش برو هنگام نیست، بر چنین خامی مقام خام نیست. خام را جز آتش هجر و فراق، کی پزد کی وارهاند از نفاق. رفت آن مسکین و سالی در سفر، در فراق دوست سوزید از شرر. پخته گشت آن سوخته پس بازگشت، باز گرد خانه هم بازگشت. حلقه زد بر در به صد ترس و ادب. آدم موحد، آدمی که به توحید رسیده، ادب داره، این خیلی مهمه. حلقه زد بر در، مثل اون دفعه نبود که با شتاب در بزنه، با ترس و لرز. حلقه زد بر در به صد ترس و ادب، تا به نچهد بی ادب لفظی زرب زلب ببخشید تا به نچهد بی ادب لفظی زلب. بان زد یارش که بر در کیست آن؟ گفت بر در هم توی ای دل ستان. گفت اکنون چون منی ای من درا، نیست گنجایی دو من را در سرا. این نکته ادب رو من بهش برمیگردم بعدن، ولی فعلا بهش داشته باشین. پس نکته اول توحید این است که تو بدانی که یکی هستی با کل وجود، و چجوری کاری بکنی که آهنگ تو جزون نباشد. دوستانی که یوگا میرن، دوستانی که کلاس های یوگا میرن، بعضی از این معلم های یوگا آخرش میگن بیاین صدای وجود رو در بیاریم. یعنی چی؟ یعنی هماهنگ بشیم با اون صدا. آیا توانستی؟ یوگا یعنی همون توحید، کلمه خود کلمه یوگا یعنی توحید. یعنی وقتی که شما با وجودتون، با نفستون، با جسمتون، با جایی که هستین یکی هستید. پس این جنبه اولشه که تو بری در اون قالب، مثل آدمی که مثلا فرض کنید که مجسمه نمکینی که در آب دریا حل بشود،
در اون کل وجود حل بشی. دومین جنبه از جهان توحید این است که راه نیازمند، راه فقیر شخصی است، راه کلی وجود نداره. جهان کیفی رو نمیشود نسخه براش داد. الطرق الالله به عدد انفاس خلائق، یعنی همین، یعنی هر کسی باید بگرده راه خودشو پیدا کنه. و بهترین داستانی که این بیان میشه داستان موسی و شبانه. خداوند به پیغمبر شماتت میکند. چرا؟ برای که پیغمبر خدا که موسی باشد نفهمید که آقا اون صادقانه تر است. هندوان را اصطلاح هند مات، سندیان را اصطلاح سند مات. ما زبان را ننگریم و قال را، ما روان را بنگریم و حال را. ناظر قلبیم اگر خاشه بود، گرچه گفت لفظ ناخاشه بود. اهل ادب توحید، ادب اهل توحید یکیست، ادبش، اما آدابش اصلا با هم متفاوته. وقتی که شما گرفتین ادب، اون اولیه شد، اولیه بود که معشوق بفهمد منی در کار نیست، عاشق بفهمد منی در کار نیست، اما آدابش با هم فرق داره. ادب اهل توحید یکیه. مشکل موسی این بود که ادب توحیدش رو فراموش کرده بود. موجب ایمان نباشد معجزات، بوی جنسیت کند جذب صفات. همین معجزه خدا چی بوده؟ معلومه باور نداری، معلومه اهل توحید نیستی. این چیزا برای دشمنان است. در یه جای مولوی رسما میگه معجزه برای دشمن. الان بعدیش، بیت بعدیش براتون میخونم. موجب ایمان نباشد معجزات، معجزه کسی رو مؤمن نمیکنه. موجب ایمان نباشد معجزات، بوی جنسیت کند جذب فساد. معجزات از بحر قهر دشمن است، بوی جنسیت پی دل بردن است. پس نکته دوم این است که ادب توحید ممکنه از نظر جوهر یکی باشه، ولی شکلی که باید شما برش برسید به دست خودتونه، باید بگردیم پیدا. جنبه سوم این که جهان وحدت مراقبه دائم میخواهد. مراقبه یعنی آگاهی مطلق. برای این کار حضرت مولانا داستان ایاز رو به کار میبره و چه خوب میگه. داستان معروفی است که حتما خبر دارید که ایاز یک اتاق خلوتی رو داشت، میرفت اونجا چه کار میکرد؟ همون چیزی که امروز بهش میگن مراقبه، مدیتیشن. میرفت تو اتاق مدیتیشن میکرد، هیچی همون تو نبود، خالیه خالی. ولی دشمنان میگفتن که این داره میره اونجا توطئه بکنه. ولی مولوی میگه میرود هر روز در حجره برین، تا ببیند چارقی با پوستین. چرا چنین مراقبه ای رو عیاز لازم میدونست؟ زیرا جهان موجود جهان نسیان و فراموشیست، جهان غربت است. زان که هستی سخت مستی آورد، عقل از سر شرم از دل میبرد. و این قضیه امروز نیست، قضیه همیشه است. صد هزاران قرن پیشین را همین مستی هستی بزد ره زین کمین. اگر مراقبه رو مرتب تکرار کنی احتمالا اتحادی بین شما و جان ایجاد می شود. جان چه باشد با خبر از خیر و شر، شاد با احسان و گریان از ضرر. چون سر و ماهیت جان مخبر است، هر که او آگاه تر با جان تر است. روح را تأثیر آگاهی بود، هر که را این بیش الهی بود. و در مجلس پنجم از مجالس سبعه اصلا این مراقبه رو عین زندگی تلقی میکنه. آگاهی زندگی است، بی آگاهی مردگی است. چون دست تو بی خبر شود، از سرما و گرما خبر ندارد و از زخم خبر ندارد، گویی که دستم مرده است. و در ادامه چنین انسانی رو با یه مترسک مقایسه میکنه، میگه همچنین هر آدمی که نداند، همچون آن دست مرده باشد. صورت شخص هست ولی معنی نیست. چنان که بر سر بستانها شخصی سازند از بحر مترس، اما در حالی که عشق از درون میجوشد
و تشنگی ریشه درونی دارد، چجوری میشه به این آگاهی رسید؟ این آگاهی کمک لازمه. یادتون باشه که من و شما تنهایی بخوام این کارو بکنیم متاسفانه مرتب شکست میخوریم. چرا؟ برای که 2/3 ما امر طبیعی و امر انسانی است. یعنی ضرورت های زندگی در امر طبیعیش و بعد حسابگری های انسانی در امر ذهنیش اجازه نمیده، این ما رو میکشه. احتیاج به کمک داریم. 1/3 در مقابل 2/3 مرتب شکست میخوره. اینجاست که پای هدایت پیش میاد، که من عرض کردم به گمان من دکان خودش سمبول اینه. پس بنابراین پایه سوم اندیشه مولانا دکان است که به کمک آن میشود به وحدت رسید. اما نقش این دکان چجور نقشیست؟ نقش این دکان نقشیست که شما باید التزام عملی بهش داشته باشید مطلقا. چنین چیزی مطلقا نه فقط هدایت نیست، نه فقط پیر نیست، بلکه اتفاقا دنیاییست. علت این که مولانا به شدت مبارزه میکنه با تقلید به خاطر همینه. چه نقشیست؟ جالبه، نقشیست که سقراط برای اولین بار به عنوان ماما و قابله ازش یاد کرد و مولانا هم همین تعبیر رو به کار میبره. هدایت و دکان مثل قابل است. چرا این مقایسه جالبیست؟ برای اینکه به دنیا آمدن یک کودک نیاز به هیچی نداره، خودش به دنیا میاد، وقتش میاد، طبیعت خودش خود به خود او نوزاد رو به دنیا خواهد فرستاد. اما قابله چه کار میکنه؟ قابله کمک میکنه که این کار راحت تر انجام بشه. این امانت در دل و دل حامل است، این نصیحت ها مثال قابله است. منتها قابله ای که انالحقش انالحق الهی باشه. چجور قابله ایه؟ قابله ای که درد میفهمه. آن که او بی درد باشد رهزن است، زان که بد دردی انالحق گفتن است. آن انا بی وقت گفتن لعنت است، وان انا در وقت گفتن رحمت است. چجور انایی رحمته؟ به زبان مولانا انایی که طبیب الهی باشد یا دست خدا باشد. خب چطور ممکنه؟ به نظر میاد این کفریاته. برای عالم وحدانیتی که مولانا خودش هم معتقده این وجه کفری داره. برای اینکه اگر شما معتقد باشید که کسی طبیب الهیست یا کسی دست خداست، در واقع کفر گفتید. اما اینو نمیگه، اینا نمادینه، اینو نباید ما ظاهری تفسیر بکنیم. مثل اینکه مثلا غربی ها میگن، تو وقتی میگن دستشو باید برید، میگن آقا این مسلمان ها اینجوری هن اونجوری هن. در همون وجهی که در همون داستان اول ما رو بهش معرفه میکنه. من عرض کردم که به گمان من کنیزک خود مولاناست، شاه اون شخصیست که به توحید رسیده و اون طبیبی که میاد، طبیب عجیب غریبی که میاد که به جای تباوت کردن آدم میکشه، یادتون هست؟ طبیب اومد و زرگر رو کشت. اون طبیب الهیه، طبیبی که میتونه به راحتی درد شما رو تشخیص بده. این طبیبان بدن دانشورند، بر سقام تو ز تو واقفترند. هم ز نبض و هم ز رنگ و هم ز دم، بو برند از تو به هر گونه سقم. هم ز نبضت هم ز چشمت هم ز رنگ، صد سقم بینند در تو بیدرنگ. اینها کسایی هستند که کاملا میفهمند دارن چیکار میکنن. کاملا اینها آدمای مؤدبی هستند، ادب دارند. این هادیان بزرگترین خصیصه‌شون ادبه. بنابراین اصلا اینا پیرو نمیخوان، اینا دنبال رو لازم ندارن. اصلا این رابطه مرید و مرادی به وجهی که مولوی میگه اصلا اینجوری نیست. برای ما شیعیان و حتی برای بقیه مسلمان هم حضرت علی انسان کاملی است، برای ما که اصلا انسان معصومی است. اما جالبه در جایی که میخواد اینو جا بندازه از حضرت علی استفاده میکنه، جایی که حضرت پیغمبر به حضرت علی توصیه میکنه برو یه هدایت برای خودت پیدا کن. گفت پیغمبر علی را که علی، شیر حقی پهلوان پردلی. اندرا در سایه آن عاقلی، کش نداند برد از ره ناقلی. ظل او اندر زمین چون کوه قاف، روح او سیمرغ
بس عالی طواف، تو برو در سایه عاقل گریز، تا رهی زان دشمن پنهان ستیز. از همه طاعات اینت بهتر است، سبق یابی بر هر آن سابق که هست. بنابراین اگه حضرت علی به هدایت لازم داره دیگه بقیهشو بخونید. منتها چه جور هدایتی؟ هدایتی که به شما بینش بدهد، هدایتی که هر کدوم از ما میتونیم بدیم باشیم. مولانا میگه این دو، من میخوام یه مقداری هم وقت بذارم، بنابراین سریع میرم تمامش میکنم. دو سه نکته در مورد این هادی بگم. هادی اصلا چیز غریبی نیست، هر کدوم از ما میتوانیم باشیم. به زبان مولانا همه ما توانش هادی شدن داریم. چون ید الله فوق ایدی هم بود، دست ما را دست خود فرموده حد. پس مرا دست دراز آمد یقین، برگذشته ز آسمان هفتمین. دست من بنمود بر گردون هنر، مقریا برخان که انشق القمر. خود بدانی چون براری سر ز خواب، خط شد والله اعلم به ثواب. یه شرط داره و اونم بیداریه، باید بیدار باشی. و این بزرگانی که مولوی به عنوان هدایت یا به عنوان دکان ازشون یاد میکنه، کسایی هم که آدمو بیدار میکنن، به وجهی که شمس مولانا رو بیدار کرد، به وجهی که زرکوب مولانا رو بیدار میکرد. بنابراین اگه شما هم بتونی بیدار بشی، شما هم میتونی یه هادی بشی. حالا چجوری بیدار میشه آدم؟ چجوری میفهمی که بیدار شدی؟ میگه موقعی که حواست جهتش درست بود. من در این کتاب اندیشه و اندیشه ورزی گفتم بینش درست. وقتی که شما بینش درست داشته باشی، حالا مولوی چجوری رو تعبیر میکنه؟ چون یکی حس غیر محسوسات دید، گشت غیبی بر همه حسا پدید. تا در آنجا سنبل نسرین چرند، تا به روزات حقایق پی برند. هر حست پیغمبر حسا شود، جمله حسها را در آن جنت کشد. اگر انسان مختار حواسش شد و اجازه داد که این حسا با هم در یک جهت حرکت کنند، اون وقت حس تو دارای یه مختصاتی میشه که همونطور میکنه هادی. حس ها با حس تو گویند راز، بی زبان و بی حقیقت بی مجاز. آن حقیقت کان بود عین و عیان، هیچ تأویلی نگنجد در میان. چون که حس ها بنده حس تو شد، مر فلک ها را نباشد از تو بود. اون وقت اگر چنین شد، این حس ها با هم یک آهنگی ایجاد میکنن که نتیجه هان چیز موزون است که مصر رو طلا میکنه، تا که جنبش های موزون سر کند، جنبش مصر را به دانش زر کند. چجوری؟ برمیگرده به همون بالا، نیازمندی و فقر و بعد ایمان مطلق به اینکه راه رو میتونی بری. و اگر کسی رو به عنوان دکان دیدی دیگه هی اما و اگر روش نذاری. داستان خضر و موسی چقدر جالبه. موسی دچار اما و اگر میشه، چون مناسب های افعال خضر، عقل موسی بود در دیدش کدر. نامناسب می نمود افعال او، پیش موسی چون نبودش حال او. موسی عقل داشت، حال نداشت. قال داشت اما حال نداشت. عقل موسی چون شود در غیب بند، عقل موشی خود کی است ای ارجمند. بنابراین می شود به توحید رسید. یک جمع‌بندی سریع بکنم که به زبان مولانا، ما در وضعیتی که موجودمون دچار غربت هستیم و ولی اصلا مشکلی نیست. راه حلی که ایشون داره نیاز، فقر، یا تعبیر بسیار مثبتش عاشقی، از نوعی است که شک نکنی. وقتی این دانشجو میان با من صحبت میکنن، میگم که بزرگترین دشمنت اینه که به خودت شک بکنی. به من حق داری شک بکنی، به دنیا حق داری شک بکنی، ولی اگه به خودت شک بکنی نمیتونی دانشجوی خوبی باشی. و بالاخره هم احتیاج به همت هست،
اینا رو به طور جالبی کمال خجندی برای ما خلاصه کرده. جناب عشق بسی عالی است، موسی همتی باید که نتوان بر چنان طوری شدن بی همت والا. مگر اصحاب دل رفتند و شهر عشق شد خالی، جهان پر شمس و تبریز است مردی کو چو مولانا. باز به بیان سپهری تمام بکنم، رخت ها را بکنیم، آب در یک قدمی است و 7 دقیقه هم هست که بنده در خدمتتون هستم اگر فرمایشی هست. از حسن توجه سپاسگزارم. در خدمتتون. خیلی متشکرم آقای دکتر. خیلی استفاده کردم شخصا از مشاوراتتون. یک چیزی که هفته گذشته شما فرمودن راجع به هدایت. بله. و گفتن که هدایت باید بره به سمت هادی درست انسان. و وقتی که هادی درست رو تعبیر می‌کردین گفتن که یه هادی درست مثلا دنیا نیست، یا مثلا امر نیازهای روزمره نیست. امروز هم باز تصریح کردن این رو که کار سختیه و انسان به تنهایی نمیتونه انجام بده. 2/3، 1/3 رو قیاس کردیم و گفتیم این در واقع اون هدایت درست رو انسان رو پیدا بکنه. یه پرسشی که تو دنیای امروز مطرحه و این رو آدم ها در مورد مثنوی و در مورد مولوی از من میپرسن و من جوابش بلد نیستم، اینه که این استادی که میشه که مثلا شاید خودتونم تو دانشگاه دیده باشین که مثلا چرا یک جوان غربی دنیای غرب رو رها میکنه میره به داعش میپیونده و مثلا میره سوریه و اونجا حتی به خودش مواد منفجره میبنده و خالصانه حداقل که اون دوره که باور داره میره و ممکنه کشته بشه. بگذاریم از اون جنبه های کراپشن قضیه و فریب ها و دروغ های هست رو نمیگم، اون بخشی که واقعا مخلصانه هست رو اگر هست عرض میکنم. و سوال اینه که آیا این که چه حالی چه امر دنیایی و امر دونی ممکنه ما رو معطوف به خودش بکنه، این رو بذاریم کنار، این رو قشنگ میفهمم، ولی برعکسش رو نمیفهمم. آیا راهکاری مولوی به دست میده؟ آیا سنجه‌ای به دست ما میده در نگاهش که ما از کجا بفهمیم که اون کسی که داره در واقع ما رو میبره به سمت یه معنویتی، اون پیری که داره هدایت کرده، اون یک و ما هم داریم مخلصانه همه چی رو در راه رو میذاریم، از اون ور بام نیفتاده باشه درسته. در واقع اون نوع فریب منظورم هست در کار نباشه. من اینجا جسارت به خرج میدم و متاسفانه عرضم این است که این دوستانی که به داعش متوسل میشن خلوصی در کار نیست. این بدفهمی قضیه است. یک آدمی که جالبه که از طریق دانشگاه و روند عادی دانشگاهی هم ارتقاء مقام پیدا نکرد، اسمش اریک هافر بود، ولی شخصا خودشو فیلسوف کرد و این آدم یه مدت زیادی کارگر راهن بود در آلاسکا. این در دورانی است که ایتالیایی ها موسولینی رو دارن و آلمانی ها هیتلر رو دارن و این میگه من کار میکردم، بعد میدیدم که اینا از صبح تا شب این کارگرهای ایتالیایی و آلمانی زحمت میکشن، شب حلیم موسولینی و هیتلر رو به هم میزنن، من نفهمیدم یعنی چی. و بعد ورداشت یه کتاب جالب نوشته، متاسفم که مترجم فکر کنم نگرفته و درست ترجمهش نکرده، اسمش گوشته معتقد راستین، اصلا منظورش نیست، اسم ترو بیلیوره و ترجمه تحت لفظم درسته، اما منظور اریک هافر اون نیست. اریک هافر میگه اینا باورچی هن. باورچی مثل پستچی، اینا در واقع مغزشون شستشو شده. مولانا هدایت را اگر روشنی و گرمی نیاورد هدایت نیست. اتفاقا تمام جنبش های ظاهرا غیر دنیاگرایانه سده بیستم، چه تندروهای مثلا پروتستانیست رو بگیریم و چه تندروهای مسلمان رو بگیریم، شدیداً دنیایی هم مطلقا اینا غیر دنیایی نیستن، برای که تناقض در لفظ است که اگر شما بگویی من با خلوص
کامل میخوام برم و از طریق سیاهی و به زبان مولانا از طریق خون پاکیزگی بیارم. خون به خون شستن محال است و محال. یکی از بیتای بسیار کوبنده حضرت مولانا است. اصلا اینجور نیست. داعش نه فقط خلوصی توش نیست، بلکه اتفاقا بسیار بسیار دنیایی است. تمام حسابگری های دنیایی است. دنیا بد نیست. ببینید حضرت مولانا میفرماید که در چنبرش نباید گرفتار شد، اما شأنش رو بدونیم. دنیا ابزار است. اگر این ابزارهای زیبا نبود، ما نمیتونستیم در سرمای منهای 20 درجه اینجا دور هم بشینیم با هم گپ بزنیم. من سپاسگزارم از این دوستانی که زحمت کشیدن این کار دنیایی رو در اختیار ما گذاشتن. اما اگه فراموش کنیم این در نهایت ابزاره، در نهایت ابزار است. حرف اصلی اینه. منتها مولانا این سوپاب اطمینانی که گذاشته همون بیت است. کار مردان روشنی و گرمی است. بنابراین هر اقدامی اگر روشنی و گرمی نمیدهد در جهت کیفیت نیست. کار داعش، کار القاعده، کار فدایان، کار مجاهدین، کار فلان، اینا همشون بسیار کاملا دنیایی و جهانگیری بود. جهانداری است. امروز ما دیدیم که فردوسی چقدر زیبا به ما گفت خداوند جهاندار است. اگر در جهت جهانداری است، هدایت است. اگر به شما کمک میکنه که جهاندار بشوید، ولی اگر نه، به شما رو بیت بعدی چی بود؟ کار بیشرمی و کار دونان پستی و بیشرمی است. اگر شما بیادبی به خرج میدین، اگر فرصت بود من تیکه ای از گفتگوی جنیدی و بهلول رو براتون میخوندم. خیلی جالبه تمایزی که جنیدی با ایشون بین ادب و آداب میذاره. دنیا کارگاه آداب است و ما این آداب رو لازم داریم. بدون این آداب نمیتونیم با هم مراوده درستی داشته باشیم. اما اگه از ادب خالی باشه، میشه همین بلایی که سر کشورهای جهانگیر یا به قول مرحوم شایگان کشورهای در تعطیلی تاریخی. در دنیا یه مش کشور در حال توسعه داریم، مثل کانادا، مثل اروپا، مثل آمریکا. بقیه یا جهانگیرن یا در تعطیلی تاریخی. کشور توسعه یافته هم که اصلا وجود خارجی نداره. یعنی اگه یه کشوری رو بگین توسعه یافته، یعنی دیگه باید دکونشو ببنده، تعطیل، دیگه نباید کاری بکنه. کشور در حال توسعه داره، کشور توسعه یافته برای اهل باور بهشت موعود است، برای آدمایی هم که به بهشت اعتقاد ندارن در عالم ایدئاله. بنابراین ما کشور در حال توسعه داریم، مثل کانادا، مثل اروپا، مثل آمریکا، یا کشورهایی که جهانگیرند و اصلا کاری به توسعه ندارن. یا بنابراین اگر اون سازمانی که این جوان به نظر خودش با خلوص نیاش بهش وضع شده در جهت جهانداری نیست، در جهت گرمی و روشنی نیست، متاسفم اصلا اینجور نیست. من خلوصی توش نمیبینم. تشکر.